آیه دیگر باز اسمت امیرالمؤمنین علیه السلام را با ملاحظه و تعییها اذن واعیه. و این آیات خیلی زیاده در قرآن کریم. اگر انسان تدبر بکند، تأمل بکند، استخراج الی ما شاء الله، در و گوهر در قرآن کریم الی ما شاء الله که اصلا پایان ندارد. عرض کردم تا قیامت انسان بیشینه صحبت بکنه و اینها را بست بدهد، پایانی ندارد. و همه اینها الحمدلله برهانه، همه اینها دلیل قاطع هست. اینطوری نیست که اینها خطابه باشد یا حرفای جدلی و سفسطه باشد. همه اینها دلائل محکم عقلی و برهانی هست ان شاء الله العزیز که اگر دوستان بیننده توجه بکنند تصدیق خواهد فرمود. در سوره مبارکه شورا فرمود الله الذي انزل الكتاب بالحق والميزان. خداوند متعال کتاب را نازل فرموده بالحق والمیزان، با حق و میزان، که این قرآن کریم هم حق هم میزان حق و باطله. حق از اول تا آخر قرآن کریم حرف به حرف حق، کسی که شک بکند کافر. و این قرآن کریم میزان حق و باطله. میزان چیه دوستان عزیز؟ میزان یعنی ترازو، که در ترازو باید شما جنس را وزن بکنید که اگر این ترازو کمی دقیق نباشد ظلم کرده، یا به فروشنده ظلم کرده یا به خریدار ظلم کرده. ترازو باید دقیق نشان بدهد. اگر از شما نیم کیلو طلا مثلا حالا فرض کنید نیم کیلو نه نیم مسقال طلا میخرد، اگر این نیم مسقال را از نیم مسقال یک کمی کم یا زیاد نشان بدهد، این ترازو ظلم کرده. این ترازوی حقیقی نیست. ترازوی حقیقی آنه که یک ذره پایین و بالا نداشته باشد و کاملا معصوم باشد. این قرآن کریم معصومه، میزان حق و باطله. الله اکبر، الله اکبر. این قرآن کریم هم حق هم میزانه که هیچ گونه ظلمی به هیچ کسی نمی کند. خب قرآن کریم نزد آن ذاتی که هست خداوند متعال سینه او را، وجود او را، قلب نازنین او را، محل اسرار این قرآن کریم، محل بواطن این قرآن کریم، محل رمزهای این قرآن کریم قرار داده و او را محرم تمام رازها و اسرار خود خداوند متعال قرار داده. او باید مثل همین قرآن کریم در هیچ جا کوچکترین خطا نداشته باشد و در همه جا میزان حق و باطل باشد، چون قرآن نزد او هست. وقتی قرآن نزد او شد، قرآن در سینه او شد، قرآن جای دیگر را اصلا خود پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمود انی تارک فیکم الثقلین کتاب الله و اطرتی اهل بیتی و ان الحکیم الخبیر اخبرنی انهما لن یفترقا حتی یردا علی الحوض، که این دوتا از هم هیچ وقت جدایی ندارن. قرآن همیشه با اهل بیت علیهم السلام، نه اهل بیت از قرآن جدایی دارن نه قرآن از اهل بیت علیهم السلام جدایی داره. قرآنی که نزد اهل بیت اون قرآن میزانه. الله اکبر. قرآنی که نزد قرآن همین قرآنه. ما نمیگیم قرآن چند تا هست دوستان عزیز. قرآن همین قرآنه، همین قرآنی که امروز در خانه های ما هست، در امریکا هست، در کانادا هست، در اروپا هست، در مصر، در ترکیه، در هند، در سایر کشورهای اسلامی، حرف به حرف کلام پروردگار عالم. هیچ چیز در این قرآن کریم اضافه نشده. ما ادعا نداریم. همین قرآن را اگر شما در نماز بخوانید مجزی هست. اما این قرآن کریم که نزد همگی هست، اما چرا میزان حق و باطل نیست؟ جامعه پر از فساده. امروز در کشورهای اسلامی آن ظلمی که و آن گناهی که در کشورهای کافر نیست، در کشورهای اسلامی الا ماشاءالله رایجه. آن طوری که سر در کشورهای اسلامی انسان‌های بیگناه را سر میبرند، مسلمان‌ها سر میبرند، کافر اون گونه سر نمیبره. و این قدر در طول تاریخ که مسلمان را خود اون کسایی که به نام مسلمان بوده کشته‌اند، کافر نکشته. این قرآن که موجود بوده، پس چرا میزان حق و باطل نبوده؟ حرف اینه دوستان از اون قرآنی که مفسر او، معلم او، مجری او، بیان کننده او اهل بیت علیهم السلام باشه. چون پیغمبری که این قرآن را آورده گفته این قرآن با امیرالمؤمنین هیچ وقت افتراق نداره، با اهل بیت من هیچ وقت افتراق نداره، با حضرت ولی عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف هیچ وقت جدایی نداره. قرآن همیشه با او هست، او همیشه با قرآنه. اینها عین همن، بین نام وحدت و اتحاده. خب وقتی اینطوری شد، اگر قرآن کریم میزان هست به برکت عصمت امیرالمؤمنین علیه السلام و به نور عصمت او میزانه، و الا این قرآن امروز در دست هر ظالمی قرآن کریمه. تو ما هر کشوری که برید، هر رهبرای کشورهای اسلامی ظالمین، فاسقین، وقتی سخنرانی میکنن چند آیه قرآن هم میخونن. بله.
باز فرمود و هذا کتاب انزلناه مبارکا فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. این کتاب در سوره مبارکه انعام، و هذا کتاب انزلناه، این کتاب را ما نازل کردیم، این کتاب مبارک هست. فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون، این کتاب را خوب پیروی بکنید، اتباع بکنید. ببین دوستان عزیز، اتبعوا، فاتبعوه، از این قرآن پیروی بکنید، لعلکم ترحمون، که اگر پیروی کردید بر شما رحم میکنه پروردگار عالم، خداوند متعال رحم میکنه، که اگر پیروی نکردید بر شما اون رحمت خاصه پروردگار عالم نازل هم نمیشود. پس اینجا قرآن را فرمود که از او اتباع بکنید، 100% اتباع بکنید بدون چون و چرا، اتباع بکنید بدون که سوال بکنید. که اینجا بله گفتن که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودن که برای من قلم و کاغذ بیاورید که وصیت بنویسم. در جوابش مولوی که اینجا با ما میگفت که صحابه بین خود اختلاف کردن که آیا این برای حکم برای استحبابه یا برای وجوب. ببینید چقدر وقتی باطن انسان کج شد، تعصب زیاد شد، وقتی که فرموده حرف را گوش بکنید، پیروی بکنید، دیگر جایی نیست که وقتی امر آمد از جانب پیغمبر، امر آمد از جانب خدا، امر آمد از جانب پروردگار عالم، شما بشید اینجا بحث بکنید که این امر برای استحباب بود یا برای وجوب بود. این در حالی که همچین چیزی هیچ یکی از اهل تواریخ نقل نکردن. بخاری نقل کرده، مسلم نقل کرده، بقیه نسائی نقل کرده، ابن ابی الحدید نقل کرده، طبرانی در معجم خود چند جای نقل کرده. اینها تنها جماعت بکری، حالا شیعیان که نقل کردن سر جای خودش، هیچ کی نگفت که اونجا نزاع بر این بود که آیا این حکم استحبابه یا حکم برای وجوبه. حالا ولو این نزاع اگر هم می بود، باز هم اینها حق همچین نزاعی نداشتن. وقتی حکم آمد، امر آمد، دیگر خصوصا اینجا که قرینه باشه که گفتن لا تذلوا بعدی ابدا، خیلی واضح روشنه که برای وجوبه. همین که امر آمد اتبعوا، پیروی بکنید بدون چون و چرا، بدون قید و شرط. این عصمت قرآن کریمه، چون حکم قرآنی معنایش همینه، عصمت معنایش همینه که چون درسته، خداوند اطمینان داره که در اینجا خطایی نیست، اتبعوا. پس وقتی قرآن کریم اینطوری شد که اتبعوا، از اون که زبان اون کسی که قرآن را باید یاد بگیریم، اون کسی که هیچ وقت با قرآن جدایی نداره، اون کسی را که رسول خدا او را حامل اسرار قرآن کریم قرار داده به حکم خدا و خود خدا فرموده و تعیها اذن واعیه. قرآن با تمام اسرارش، با تمام معجزاتش، با تمام مقاماتش، با تمام عجائب و غرائبش در سینه او خزانه هست. باید کلام او هم اتبعوا. ما از قرآن از کی میگیری؟ از او بگیرید، چون او هست مخزن اسرار قرآن کریم، او میداند، نه مولوی های حرامی بیدین از خدا بی خبر. همونطوری که پس قرآن معصوم شد، عصمت امیرالمؤمنین علیه السلام با این آیات و الا آیات الا ماشاءالله، خدا شاهده اگر ما بخوایم با ملاحظه این آیه مبارکه عصمت امیرالمؤمنین علیه السلام را از آیات قرآن کریم استخراج بکنم، خدا شاهده یک ما هم سخنرانی بکنیم پایانی نمیاد، این قدر مطلب زیاده. حالا بریم مقام دیگر امیرالمؤمنین علیه السلام، مقام علمی. اون آیات بود درباره عصمت. و تعیها اذن واعیه، فرا میگیرد. بله فرمود که بله فرمود لنجعلها لكم تذکره و تعیها اذن واعیه. قرآن کریم تذکره هست و تعیها اذن واعیه. اذن واعیه، این انسان فراگیر ای را خوب فرا میگیرد که از او هیچ چیز فوت نمی شود، هیچ چیزی بیرون نمی ماند و هیچ چیز ساقط نمی شود، همش را خوب در بر میگیرد، معانی قرآن را، اسرار قرآن را، باطن قرآن را. خب درباره علم امیرالمؤمنین علیه السلام، حالا ما اگر قرآن را بشناسیم که قرآن خودش را چگونه معرفی کرده، بعد اون کسی که واعی اسرار قرآن کریم هست و خزانه علوم قرآن کریم هست و آن کسی که خداوند تمام دانش‌ها و حکمت‌های قرآن را به او داده، مقام علمی او را هم میفهمیم که چه مقامی هست. سوره مبارکه انعام و این آیات الی ماشاءالله در قرآن کریم در این باب خیلی زیاده دوستان عزیز، درباره این که قرآن کریم دارای چه اسراری هست. سوره مبارکه انعام، ما فرطنا فی الکتاب من شیء، خداوند متعال فرمود در این کتاب هیچ چیزی را ما فروگذار نکردیم، هیچ کوتاهی نکردیم، هیچ تفریطی در این قرآن کریم صورت نگرفته، همه چیز در این قرآن کریم بیان شده.
آیات دیگر از قرآن کریم. سوره مبارکه انعام: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و عنده مفاتح الغیب لا یعلمها الا هو و یعلم ما فی البر والبحر و ما تسقط من ورقة الا یعلمها ولا حبة فی ظلمات الارض ولا رطب ولا یابس الا فی کتاب مبین. خداوند متعال در این آیه فرمود که ولا حبة ولا رطب ولا یابس الا فی کتاب مبین. یک حبه در ظلمات ارض، دانه باشه در تاریکی های زمین. خب زیر زمین یک کمی خاک را اگر بکنید، زیر خاک برید، اونجا تاریکه. حالا تاریکی پشت تاریکی، زیر زمین برید، اونجا سنگ باشه، زیر سنگ باشه، اونجا مغاره‌ای باشه، در زیر اون مغاره باز بکنید. حالا این چند لا روی سر هم ظلمات آمده، در اونجا یک حبه باشه، یک دانه باشه، مثلا یک دانه پیاز باشه، یک دانه خردل باشه. قرآن کریم فرموده ولا حبة فی ظلمات الارض ولا رطب، و نیست هیچ تری، ولا یابس، و هیچ خشکی، الا فی کتاب مبین، من که بگر این که در قرآن کریم بیان شده، در قرآن کریم بیان شده. در سوره مبارکه یوسف فرمود الف لام را تلک آیات الکتاب المبین. الف لام را تلک آیات الکتاب المبین، این آیاتی را که میخوانید این آیات کتاب مبینه. در سوره مبارکه نمل هم فرمود طاسین تلک آیات القرآن و کتاب مبین، این آیاتی را که میخوانید این آیات قرآن کریم و کتاب مبینه. پس معلوم شد که قرآن کریم کتاب مبین است. سوره مبارکه نمل آیه 57 اونجا فرمود و ما من غائبة فی السماء والارض الا فی کتاب مبین، هیچ غائبه‌ای در آسمان و در زمین نیست مگر اینکه در این قرآن بیان شده. غائبه یعنی چیز پنهان، امر نهانی، امر که مردم نمیبینند. غائبه میگن امام علم غیب داره یا نداره. خب اگر این کتاب را میداند، غائبه زمین و آسمان را هم میداند. ولا غائبه و ما من غائبة فی السماء والارض الا فی کتاب مبین، هیچ غائبه ای نیست، هیچ، تمام شد همگی. هر سری باشد، هر امر نهانی باشد، چه در زمین چه در آسمان ها. در زمین مثلا اموری که در زمین پنهانه، اسرار من، اسرار شما، اسرار این همسایه، اسرار اون آقا، شما در خانه‌تان چی پنهان کردید، در بعد این که در زمین چی چیزهای پنهانه، مورچه ها در لانه های خود چی چیزهایی را پنهان کردن، بله در جنگل ها چی چیزهایی هست، در زیر زمین چی گنج هایی هست، اینا همش غائبه ها، پنهانی های امور در زمینه. در آسمان ها ما که آسمان ها را نمیدانیم، اما اونجا در آسمان سکان موجوده، در آسمان باشندگان هستند، در آسمان ملائکه هستند، مخلوقات زیاد آسمانی در آسمان ها هستند که اونها هم همینطوری که ما اسرار داریم، چیزهایی را ما داریم که دیگری نمیداند، یا چیزهایی هست که اونها نمیدانند. همه اینها در قرآن کریم، در کلام خدا بیان شده. این کلام خداوند متعال. خب وقتی که اینطوری شد دوستان عزیز که تمام غائبه های زمین و آسمان در قرآن کریم هست، خب در ظاهر قرآن که نیست. ظاهر قرآن ما بخوانید، در ظاهر قرآن کریم این امور نیست، اینها همش در باطن قرآن کریم. خود قرآن فرمود که تعویل داره من و ما یعلم تعویله الا الله والراسخون فی العلم، فرمود که این تعویلش برای نامحرمان نیست، فقط اونهایی که خدا علم به اونها عنایت کرده. خدا به اونها، الله والراسخون فی العلم، الله میداند و اونهایی که خدا به اونها علم عنایت کرده اونها میداند. بل هو آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم و ما یمسه الا المطهرون، اونها این را میداند. خب وقتی این شد دوستان عزیز، حالا مقام علمی امیرالمؤمنین علیه السلام فوق تصور تمام بشر هست که وقتی کسی که این همه اسرار نزد او باشد و باید همین باشد. ببینید و خداوند متعال به حبیبش چی گفت در سوره فرقان؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا. این قرآن تنها برای من و شما نیست، این قرآن برای تمام عالمینه. تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا، این قرآن را بر عبد خود نازل کرده تا عبد او یعنی پیغمبر اعظم صلی الله علیه و آله و سلم برای تمام عالمین انذار کننده باشد، برای تمام عالمین اونها را برای راست رهنمون باشد. خب پیغمبری شد که برای تمام عالمینه. عالمین را ما نمیدانیم عالمین چیه، یعنی جهانها، عالمها. حالا ما تنها در یک عالمش ماندیم، یک عالم را ما نفهمیدیم. این همه بشر، این همه تکنولوژی، این همه دانشمندها، این همه بودجه ها،
تازه اسرار همین زمین را نفهمیدیم تا اون چیزهایی که در این عالم خارج از زمینه. خداوند متعال الحمدلله رب العالمین، پروردگار تمام عالمینه. پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نظیر هست از برای تمام عالمین. از برای چی؟ از برای اینکه خدا به او قرآن داده. تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده، فرقان را به او داده. له از برای اینکه، لام برای تعلیل، تا او بتواند از برای همه عالمین نظیر باشد. پس این قرآن هدایت شد برای تمام عالمین، برای فرشتگان، برای سکان سماوات، برای همگی اونایی که ما یرا و ما لا یرا. وقتی اینطوری شد باید این قرآن حاوی علوم باشد برای تمام عالمین، حاوی هدایت باشد برای تمام عالمین. و اون کسی که سینه او مخزن این همه اسرار هست، امیر المؤمنین علیه السلام، زهرای اطهر و 11 امام معصوم از نسل پاک اینها. این مقام علمی هست. فخر را خدمت شما عرض کنم، ابن ابی الحدید در کتاب خود در شرح نهج البلاغه، اونجا جلد 12 صفحه 15 روایت میکند عمر بن الخطاب در زمان حکومت خود جای قدم میزد، در بازار میگذشت، یک جوانی آب میفروخت، آب به مردم میداد. نزد این جوان رفت، گفت یک جام آب به من بده. عمر تشنه‌اش بود. این جوان به خاطر که احترام کرده باشه، احسان کرده باشه، خب حاکم دولت هست، حاکم یک امپراتوری هست، گرفت با آب او کمی عسل قاطی کرد، عسل مخلوط کرد تا طعم آب شیرین باشد، شبیه شربت باشه، این را بخوره. عمر این را برداشت، به این آب نگاه کرد، گفت که که عسل داره، اینو برگرداد به این جوان. گفت چرا برگرداندی، نخوردی؟ گفت من به یاد این آیه افتادم، اذهبتم طیباتکم فی حیاتکم الدنیا و استمتعتم بها، که خداوند متعال گفته که شما در حیات دنیای خود، بله اونجا به کافران گفته می شود که در روز قیامت شما برید به جهنم به خاطر اینکه شما در دنیا طیبات استفاده کردید، در اونجا چیزهای پاکیزه را در دنیا استفاده کردید و استمتعتم بها، و از اونها لذت بردید. فالیوم تجزون عذاب الهون بما کنتم تستكبرون فی الارض بغیر الحق بما کنتم تفسقون. و امروز شما را ما عذاب میکنیم، امروز شما وارد جهنم میشید چون در دنیا اونجا شما لذت هایتان را بردید. این جوان وقتی که این را از عمر شنید، گفت عمر بن الخطاب خلیفه مسلمین، این آیه درباره کفار قبلش را نخواندی؟ این آیه در سوره مبارکه احقاف آیه 20 هست. و یوم یعرض الذین کفروا علی النار اذهبتم طیباتکم فی حیاتکم الدنیا. شما اینقدر فکر نکردی اول آیه را که دوم آیه را خواندی، اول آیه را نخواندی؟ و یوم یعرض الذین کفروا علی النار، این آیه در خطاب با کفاره، نه درباره مسلمین. یوم یعرض الذین کفروا علی النار، اون روزی که کفار را بر آتش جهنم عرضه میکنن، یعنی اینها را میاندازن به جهنم. اون وقت ملائکه از برای توهین اینها، تحقیر اینها، از برای که ملائکه عذاب به اینها نیش زبان بزنن، به اونها میگن اذهبتم طیباتکم فی حیاتکم الدنیا، شما در دنیا لذتتان را بردین و اونجا چیزهای خوب و نوش جان کردید، حالا اینجا دیگر فالیوم تجزون عذاب الهون، اینجا امروز عذاب هون، عذاب خاری، عذاب پستی را بچشید به خاطر اینکه در دنیا استکبار داشتید. عمر این را شنید، حیران ماند که چه بگوید. در بین دو راهی قرار ماند، یا اعتراف بکند که او کافره، مهر کفر را به جبین خود بزند، یا اقرار به جهل خود بکند. آب را گرفت و خورد و اعتراف کرد و گفت کل الناس افقه من عمر، همه مردم از عمر بن الخطاب فقیه‌تر و داناتر. این خودش در مقام ندامت، در مقام اظهار عجز و نادانی و در مقام این که یک جوان آب فروش در مدینه از او داناتر و عالمتر به قرآن کریم هست، بله خودش اعلام می‌دارد که تمام مردم از او عالمتره، تمام مردم از او فقیه‌تره، یعنی او از همه مردم جاهلتر. یکی این امیر المؤمنین علیه السلام هست. و یقول الذین کفروا لست مرسلا قل کفا بالله شهیدا بینی و بینکم و من عنده علم الكتاب، که این علم کتاب نزد اوست. و تعیها اذن واعیه، که در سوره مبارکه یوسف فرمود ما کان حدیثا یفترى ولكن تصدیق الذی بین یدیه و تفصیل كل شیء و هدى و رحمة لقوم یؤمنون.
فرمود این قرآن کریم حدیث افترا نیست، حرف دروغ نیست. ما کان حدیثا یفترا، حرف دروغ نیست، ولکن تصدیق الذی بین یدیه. قرآن تصدیق است از برای انبیایی که سابق آمده و تفصیل کل شیء، تفصیل تمام اشیاء. شیء یک کلمه عام، وقتی که با سیاق نکره آمد همه چیز را شامل میشه. تفصیل تمام چیزها قرآن کریم و تفصیلا لکل شیء و هدی و رحمت لقوم یؤمنون. همچین کسی که تفصیل هر چیز در نزد او هست، غائبه های زمین و آسمان در نزد او عیان و مکشوف هست، همچین امام با این علمی کدامش مقدمه؟ دوستان عزیز، من نمیگویم بله که حرف خیلی مشکله یا من بیام اینجا بگید که عمر را توهین کرده. نه، خود عمر گفت که من از همه مردم جاهلترم، همه مردم از من عالمترم. شما به من بگویید این عمر بن الخطابی که در کتاب مسلم کتاب الحیض باب التیمم 3 حدیث اونجا آورده که تیمم بلد نیست. تیمم بلد، صریح آیه قرآن کریم. تمام فقها فتواش اینه که در هیچ حالی کسی حق نداره نماز را ترک بکنه. در حال غرق شدن بودی، در حال سوختن بودی، نمازت را باید بخوانی، حق نداری نمازت را ترک بکنی. مریض بودی، زمینگیر بودی، پیس بود، هر کار شد نمازت را بخوان. فتوا میداد به جای اینکه به شخص جنوب بگید تیمم بگید نماز بخوان، میگه که نماز نخوان. تیمم را، حکم تیمم را بلد نیست این شخص. شما به من بگید که کدام اینها مقدمه؟ ما لکم کیف تحکمون. خب این مقام علمی امیرالمؤمنین علیه الصلاة و السلام. ولایت تکوینی امیرالمؤمنین علیه الصلاة و السلام از قرآن کریم. سوره مبارکه رعد: ولو ان قرآنا سیرت به الجبال او قطعت به الارض او کلم به الموتى بل لله الامر جمیعا. در سوره رعد فرمود این قرآن دانستنی تنها نیست، این قرآن کریم توانایی هست، این قرآن کریم قدرت هست. فرمود لو ان قرآنا سیرت به الجبال، اگر این قرآن را کسی بخواند کوه ها را از جا برکند. الله اکبر. سیرت به الجبال، یک کوه را ببینید شما، مثلا یک کوه بزرگ، کوه البرز، یا فرض کنید کوه دماوند یا اون کوه هیمالیا، اون از جاش تمام دولت امریکا و چین و شوروی بلند بشه، یک کوچکترین جای از اون نمیتونه از جا خود بکنه. خداوند فرمود لو ان قرآنا سیرت به الجبال، کوه ها را از جا بکنه با این قرآن کریم. او قطع به الارض، او قطعت به الارض، یا اینکه قطع ارض بکنه در تمام زمین، بر تمام زمین در آن واحد سیطره داشته باشد. او کلم به الموتى، یا مرده را با قرآن زنده بکنه. بل لله الامر جمیعا، هیچ جای تعجب نیست، بلکه تمام این امور بل لله الامر جمیعا از این بالاترش را همین قرآن کریم میتواند انجام بدهد. الله اکبر، الله اکبر. این اون ملاهای که بله تراویح میخوانند، اونها سیرت به الجبال رو انجام میدن. اون حافظایی که تراویح میخوانند، اونها مرده را با قرآن زنده میکنن. سوره مبارکه 8: لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الامثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. این قرآن قرآنی است که اگر این را بر کوه ها بخوانید، کوه ها از جا کنده بشن و پارچه پارچه بشن، هیچ جای تعجب ندارن، هیچ جای تعجب ندارن. قرآن از این بالاتره. سوره مبارکه النمل: قال الذي عنده علم من الكتاب انا آتيك به قبل ان يرتد اليك ترفق فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي. حضرت سلیمان پیغمبر گفت که تخت ابلیس را تخت بلقیس را چه کسی برای من می آورد؟ قال الذي عنده علم من الكتاب، آن کسی که یک مقدار کم علم از کتاب داشت، از این کتاب یک مقدار علم کم، علم من الكتاب، یک علم کمی از این کتاب داشت، گفت من تخت بلقیس را میارم. با این علم خود تخت بلقیس را قبل از این که حضرت سلیمان علیه السلام چشم به هم بزند یا چشم خود را حرکت بدهد آورد، حاضر کرد. یمن کجا، ملک سبا کجا و فلسطین کجا، تخت او را با تمام حشم و خدم او حاضر ساخت. هنوز چشم خود را هم حضرت سلیمان تکان نداده بود که یعنی در نیم ثانیه هم کمتر از یک دهم یک ثانیه از کجا به کجا آورد اونها را آورد. این قدرت قرآن، چون علم یک مقدار کم از علم اون کتاب دادیم. خب وقتی کسی که تمام این قرآن در نزد او باشه و تعیها اذن واعیه، او اگر
بله استغاثه بکنی، در امریکا باشی، در کانادا باشی، در شرق عالم باشی، غرب عالم باشی، دست گدایی به سوی او دراز بکنی، بگو یا مهدی ادرکنا، بگو یا فاطمه الزهراء اغیثینی، یا امیر المؤمنین یا علی مدد. وقتی این بگوی او به دادت برسه، هیچ جای تعجب نداره، مرده را زنده بکند، مشکلت را حل بکند، فریاد رسی بکند، درد تو را مداوا بکند، هر کاری بکند، هر معجزه و هر کراماتی را که ببینی هیچ جای تعجب ندارد. با اخلاص بخوانی و اگر جواب ندهد اونجا باید جای تفکر بکنی که خواندم چرا مرا جواب نداد، چه گناهی کردی، چقدر روز سیاه شدی که میخوانی و جواب نمیدهد آن آقای مهربان. بله، مقامات امیر المؤمنین علیه السلام از این آیه مبارکه و تعیها اذن واعیه الی ما شاء الله، الی ما شاء الله، مقامات دیگر که میتوان استنباط کرد. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیه هدی للمتقین. این کتاب لا ریب فیه، در این کتاب هیچ شکی نیست، هدی للمتقین، این کتاب هدایت است از برای اهل تقوا، کتاب هدایت است از برای پارسایان. پس معلوم شد آن کسی که این کتاب در نزد اوست هم هادی هست هم امام المتقین است. اگر این کتاب هدایت از برای متقین، اون کسی که کتاب با تمام معانی نزد او هست او هم هادی هست، هم امام متقین، هم سید المسلمین، هم قائد الغر المحجلین. مقامات خیلی زیاد، اصلا شب تا صبح شما صحبت بکنید تمام نمیشه. سوره مبارکه بقره فرمود ولقد انزلنا الیک آیات بینات و ما یکفر بها الا الفاسقون. این آیات بینات را ما بر تو نازل کردیم حبیب، آیات بینات را ما بر تو نازل کردیم. ولقد انزلنا الیک آیات بینات، آیات واضح، آیات روشن، هیچ گونه اجمال نداره، واضح صریح الدلاله، آیات بینه که تأمل نمیخواد، همین که شما تا نظرتان بیفته بر اون مقصود خود دلالت میکنه و راه را روشن میکنه. همچین آیات بینات بر شما نازل کردیم. و ما یکفر بها الا الفاسقون، و بر این آیات بینات اینها را کسی اینها را رد نمیکند مگر اینکه فاسق باشد. اگر آیات قرآن کریم اینه که اگر کسی او را رد بکند فاسقه، بس هر کسی که صاحب این قرآن را رد بکند او از کافر هم کافرتره، از مرتد هم مرتدتره. خب دوستان عزیز، از این قبیل الی ما شاء الله آیات و مقامات اگر بخوام با شما صحبت بکنم دیگر پایانی نداره. حالا انشاءالله بماند بقیه مطالب در انشاءالله در آینده خدمت شما تقدیم بکنم. حالا تلفن ها را خدمت شما سروران عزیز باز میکنیم. اگر سروران من، برادران عزیز من سوالی دارن، فرمایشی دارن، انتقادی دارن، بفرمایند با من انشاءالله در میان بگذارن، حرفای شما را گوش بکنیم انشاءالله و انتقادات شما، سوالات شما، جماعت عمریه بکریه که خداوند متعال تک تک اینها را هدایت بکنه انشاءالله. اینها اگر انتقاد دارن، حرفی دارن، مطلبی برای اینها واضح نشده، من در خدمت هستم، بیاین اینجا مطرح بکنن انشاءالله تا این با هم برنامه خوب و آموزنده و معنوی داشته باشیم. شبکه اهل بیت علیهم السلام بفرمایید. یه روز بگم نگو حسین نمیخوام، آره حسین دنیا، آره حسین آقا، ماه خورشید و بدن یه روز